ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. شنونده های عزیز، با توجه شما خوانش بدیعی از روی داستان‌های گرشاسب‌نامه اسدی طوسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبوف. گفتار 29. خبر یافتن فغفور از کشتن جرماس و قلا. از آن روی جرماس و جنگی قلا، چماندند به جان به چنگی بلا. زهر در خبر نزد فغفور شد، دیژم گشت و زارام دل دور شد. یکی هفته با درد و با سوگ بود، از آن پس تکینتاش را خواند زود. دوباره 40 بار بیور هزار، گزین کرد گردان خنجر گذار. بریشان ز خویشان 2 سالار کرد، 200 پیل با هر یک بار کرد. شتابنده فرمود تا رزم ساز، همه پیش گرشاسپ رفتند باز. دیگر لشکر بیکنار برشمرد، که آید به جنگ نریمان گرد. بودند در کجا پهلوانی سپاه، که آمد نوندی نریوان زرا. خبر داد که از نزد فغفور چین، سپاه به اندازه آید بکین. در آزای لشکرگه این سپاه، به نزد عقابر بپرد 2 ماه. بیابان یک گام به مرد نیست، همه چرخ یک برج بگرد نیست. سوی من دیگر لشکر رزم ساز، برون کرد خواهم شدن پیش باز. زیدو روی پیش است پیکار سخت، بکوشیم تا مرکی را یار بخت. به پاسوخ سپهدار گفتش که هیچ، مبر غم تو رزم آر و مردی بسیج. به هر کار بیدار و بشکول باش، به شب دشمنی خواب فغفول باش. دوچندان اگر لشکر آید به جنگ، به یک حملشان بیش ندهم درنگ. کنم کارزار بروزی ستیز، کزو باز گوید تا رستخیز. 10,006 هزار دیگر نامجوی، به یاری فرستاد نزدیک اوی. یکی نامه شاهی کجا در نهان، بیاورد ز پهلوانی جهان. که سالار فغفور چین داده شد، 19 پیامش فرستاده بود. که چون با سپاه گردن افراخته، بیایم کنم صف کین ساخته. تو زان سو بزن بربونه با سپاه، به شمشیر از ایرانیان کینه خواه. سپهبد ورا گشت از آن مهر دوست، بدانست که از دیل هواخواه اوست. بس دادش امید و چنده نواخت، هر آنجا که بود کار لشکر بساخت. که بود شهر با لشکر یار او، همه خوش بود از خوب کردار او. چو بدخواه با لشکر اندر رسید، برابر ستاره به مه برکشید. یکی پیل بوچ از سبیدی چو آج، ببست از برش تخت صندوق ساج. گزین کرد گرده 1000 از سران، برافراخت از کوه گرزی گران. سوی چینیان رفت تا بنگرد، درفشی سران یک به یک بشمرد. جهان دید یک سر رده در رده، شراع و درفش و ستاره زده. ز هر سو سرا پرده از رنگ رنگ، همان خرگه و خیمه های پلنگ. طلایه چو دیدش سبک تاختند، به یک جای پیکار برساختند. سپهبد برانگیخت پیل از نخوست، ز ترکش خدنگ 2 شاخه بجست. یکی را زد افتاد بر گردنش، سرش را چو گویای ربود.
از تنش. دیگر دید تازان سوار دلیر، سبوک جست با خنجر از پیل زیر. زدش بر سر و ترگ و خفتانی کین، بدو نیم شد مرد با اسپ و زین. طلایه چو دیدند بگریختند، کس از بیم جان در نیاویختند. جهان پهلوان نیز برگشت باز، که شب تنگ بود کس نبود رزم ساز. تنی کشتگان هر دوزان دشت کین، به سالار بردند ترکان چین. دلی هر دو سالار از آن خیره شد، جهان پیش چشمی یلان تیره شد. برافکند هر یک نوندی براه، یکی نامه با کشتگان پیش شاه. که گفتند گر شاسپ سوست است و پیر، ببین زخمش اینک به تیغ و به تیر. به پیکان سر از تن را باید همی، به تیغش ز یک تن دو آید همی. از ایران سپاه است بسیار مر، همه جان فروشانی پیکار خر. سوارانش چنان که روزی نبرد، ز دریا به گردون برآرند گرد. به نوک سنان روم بر چین زنند، به گردی مه از نیزه پرچین زند. پیاده چو بندند در همسرای، نپیچند اگر موج خیزد ز جای. تو گویی که دیواری صف بستند، اگر چون درخت از زمین رستند. به آهون زدند در زمان از شتاب، سبکتر ز ماهی روندند در آب. اگر در بیابان بری ریگ و سنگ، نشان سازی از حلقه خورد تنگ. به زودی ز 100 میل ره بیشتر، بر آن حلقه ز آهون برآرند سر. سپهکش چو گر شاسپ گردی دلیر، که نخچیری او گرگ و دیو است و شیر. ز هامون به پیل اندرون روزی کین، یکی نیزه ز آهن به چنگ اندرون. تو گویی که هست آسمان را ستون، کجا کوفت بر کوه گرزیگران. در آن زخمی کوه بگذرد کاروان. پیاده کند پیش جنگ و نبرد، برآرد ز گردان گهی حمله گرد. ولیکن به بختی تو شاخی بلند، بسی نامه نزدی تو باشد ببند. چو شب تیغ مه برکشید از نیام، بعد هم برافکند زرین ستام. ز هر دو سپه خواست بانگی جرس، طلایه همی گشت بر پیش و پس. همه شب دلیران ایران و چین، در آرایش رزم بودند و کین. رزمی گرشاسپ با سالاران فغفور. چو زد روز بر تیره شب دوزدوار، سپیده برآمد چو گردی سوار. هوا نیلگون شد چو تیغی نبرد، چو رخسار بددل زمین گشت زرد. دو لشکر به پرخاش برخاستند، برابر سفیکین بیاراستند. برآمد دمی مهره گاودون، خروشان شد از خام روی نخون. زمین ماند از آرام و چرخ از شتاب، به کوه خون کشاد از دل سنگ آب. دمی بددلان و تفی تیغ و تیر، برآمیخت چون آتش و زمهریر. سر نیزه را شد ز دل مغز و ترگ، زبان گشت شمشیر و گفتار مرگ. تو گفتی هوا بود یکی سرکوار، زمین کشته زارش اندر کنار. غوی طبل بودی غریوش به درد، سنان ها میژه اشک خون جامه گرد. به هر گام بود مغفر زیر پای، پر از خون چو جامی پر از لعل می. شده تیغ در مغز سر زهر سای، سنان از جگر بر دل اکحل کشای.
دل و چشم و بددیل برای گریز، دلیران شدم مرگ را همسیتیز. زخم کرده خرطوم پیلان کمند، بیالی یلان اندر افکنده بند. یکی را به دندان برافراخته، یکی را به زیر پی انداخته. همه تاخت گرجاس بر ژنده پیل، همه دوخت دلها بر تیر از 2 میل. چنان چرخ پرگرد و پرباد کرد، که گردون کی بود 70 کرد. بودش پنجه بر نیزه آهنین، شدی در میان سواران کین. بدان نیزه از پیل در داختی، زیزینشان به ابر اندر انداختی. به هر سو که از حمله کردی هوا، چو پرنده مردم بودی در هوا. سوی قلب ترکان به پیکار شد، به کین جستنی هر 2 سالار شد. به نیزه یکی را همان در شتاب، ربود از کمین همچو آهو عقاب. زدش زبر بر سنگ تا گشت خورد، بیفکند از این گونه بسیار گرد. همه هر سوی از حمله بر پشت نیل، باشت از چینیان رود نیل. چونین بود تا روز بیگاه شد، ز شب دامنی رزم کوتاه شد. چو دریای قار از زمین بردمید، در او چشمه زرد شد ناپدید. 2 لشکر ز پیکار گشتند باز، طلایه همه گشت شیب و فراز. همه شب ز بس بیم ایرانیان، نیاریست ترک کشادن میان. همه هر کس از ترس آتش فروخت، یکی خسته بست و یکی کشته سوخت. چو چشمه ز دام دمی اژدها، برافروخت و از این بند شب شد رها. از او چرخ بر تیغ کوه رنگ زد، تو گفتی که دینار بر سنگ زد. 2 لشکر دیگر ره به کین آمدند، دلیران ز بستر به زین آمدند. برآمد ز طبل و تبیره غریو، ز بیم آب شد زهره نره دیو. پر از شیر و شمشیر شد رزمگاه، از آهن قبا و ز آهن کلاه. دمید از دل عیب آتش برون، ز چشم زره چشمه بگشاد خون. ز خیشت و شل و ناوکی سرکشان، زبر چرخ گفتی شد آتش فشان. ز خون از در و دشت بنشست گرد، شنا برد در خون همه اسب و مرد. ز خرطوم و پیلان همه دشت و غار، به هر گام چون پوست افکنده مار. گراینده بازوی کنداوران، همه ریخت زهری پرنداوران. سپاه آهنین باره بود 2 میل، همه برج آن باره از ژنده پیل. ز بس خنجر و ترگ در تیغ تیغ، ز هر قطره خون بشد میغ میغ. جادویی کردن ترکان بر ایرانیان. چون این بود 1 هفته پیوسته جنگ، جهان گشت بر چینیان تار و تنگ. بود از خیلشان جادوان بیشمار، گرفته به اندازه پرنده مار. بر افسونگری بر سری تیغ کوه، شدند از پسی پشت ایران گروه. همه مار کردند پران رها، نمودند از ابر اندرون اژدها. تگر گاوریدند با باد سخت، پس از باد سرما که درد درخت. بود از سوی توران زمین آفتاب، و از این سو ز سرما همه یخ شد آب. چنان گشت که از باد بفسرد شخ، همه دشت و کوه برف گسترد یخ. درخش جهنده جهان برفروخت، سیاه ابر با چرخ دامن بدوخت. بر ایرانیان خواست آمد شکست، که بیکار شدشان ز پیکار دست.
خبر یافت از جادوان پهلوان، فرستاد چند دلاور گوان. برایشان زیناگه کمین ساختند، سرانشان به خنجر بینداختند. همانگه ز سرما جهان پاک شد، همه تنبل جادوان پاک شد. بری کاری از دانی کیهان خدیو، چی دارد بها کاری جادو و دیو. همه گیتی ار دشمنی توست پاک، چو ایزید نگهدار باشد چی باک. سپهدار بر پیل هم در زمان، خروشید و پیشی صف آمد دمان. که گرتان دلیریست جنگ آورید، نه در جنگ نی رنگ و رنگ آورید. همه اژدها زبر سازید و سنگ، چون این کودکان را نمایید رنگ. بری ما دمان اژدهای نبرد، کمندی یلان است بر تیره گرد. امان خشت و تیر است ماری بپر، فسونگر سوارانی پرخاشگر. تگرگی فشاننده باران تیر، دمی بددلان زان شده زمهریر. به نام خدای سروشی سریشت، به شهریور و مهر و اردی بهشت. به فر و فریدون و ارجش به هم، به گاه و گهی شاه و شنگ و جم. که از من رهایی در این کارزار، نیابید کس ناشده کارزار. بزد خشت و سالارشان را زین، فکند و بر ایرانیان گفت هین. که را بر سر آید دمی رستخیز، به ایران نخواهید بودن گریز. سر از کین ابر کوه زین نهید، به تیغ و به گرز و تبرزین دهید. مرا گر نپیری ببستی بجای، به تنهایی آوردم ایشان ز پای. دو لشکر نهادند دلها به مرگ، ببارید تیر از دو سو چون تگرگ. چو بود جنگ چنده به تیری خدنگ، پس از تیر با نیزه کردند جنگ. پس از نیزه زی تیغی کین آختند، پس از تیغ گوشتی فرو ساختند. زده دست از کینه بر یکدیگر، یکی در گریبان یکی در کمر. و دشنه یکی گشته سینه شکاف، به خشت آن دیگر باز دریده ناف. سرانجام شد روزی ترکان درشت، به ناکام یک سر بدادند پوش. یکی ترگش انداخت دیگر کلاه، گریزان برفتند به راه و راه. پس اندر نشستند ایرانیان، کشاده به کین دست و بسته میان. همه ره بود افکنده 50 میل، گرفتند گریست و 50 پیل. ز خیرگاه و از خیمه رنگ رنگ، ز شمشیر و از ترکشی پرخدنگ. ز دیبا و از آلتی گوناگون، همه گیرد کردند یک مه فزون. چنان توده گشت بر چرخ و ماه، که دیدی از او دیده یک ماه هر راه. ز پیرامنش زرد و سرخ و بنفش، زده گوناگون پرنیانی درفش. تو گفتی که کوه است پر لاله‌زار، شکفته درخت اندر او 100,000. سپهدار از او بهر شه برگزید، دیگر برگرفت آنچه او را سزید. ببخشید بهر دیگر بس سپاه، سوی جنگ فغفور برداشت راه. شنونده های گرامی، شما خوانش بدیعی را از روی داستان های گرشاسب‌نامه اسدی توسی در قرائت هنرپیشه شاهمراد ایوبов از رادیوی فرهنگ شنیدید. کارگردان جولان قابلزاده، محرر لطفالله عزیز، مشاور عابد سیدزاده. پایان گفتار 29